شادی همراه بفرمایید. سلام، وقت بخیر آقای دکتر هلکویی. من خیلی سلام. خوشحالم از این بابت که دارم با شما صحبت میکنم و واقعا خیلی خوشحالم که یه فردی مثل شما هنوزم روی کره خاکی هست که میتونیم از دانستاش استفاده کنیم. آقای لطف دارید دکتر، من امروز در رابطه با خواهرم تماس گرفتم باهاتون. من خودم 20 سالمه و خواهرم 17 سالشه. آیا خواهرم خواهر هم برادر؟ دو سال نه، صبر کنید، خواهر برادر دیگری هم دارید یا نه؟ بله، یه برادر بزرگتر از خودم دارم که متأهله. اون چند سالشه؟ 23. اوکی، شما از کجا تلفن میکنید؟ ما از ترکیه. ایرانی هستید که در ترکیه هستید؟ چه مدتی است ترکیه هستید؟ نه آقای دکتر، ما پدر مادر اهل افغانستانند و متولد ایرانی. بسیار خوب، چه مدتی است آمدید ترکیه؟ حدود 3 سالی هست. کیا آمدید ترکیه؟ شما و خواهرتون فقط؟ نه، من خواهرم و مادرم. پدرم توی ایران فوت شده آقای دکتر. من کودک بودم که پدرم فوت شد. چه سنی داشتید؟ 3 سال. اوکی، بسیار خوب. الان با مادر و خواهر در ترکیه هستید. حدود 3 سالی هم هست که تو بله ترکیه. بله برای چی آمدی ترکیه عزیز؟ به خاطر شرایط اتباع بودیم و مدرک نداشتیم و هر لحظه ممکن بود که ما رو بخوان دیپورت کنن افغانستان و یا اینکه بخوایم بریم جنگ سوریه واسه مدارکمون. اوکی، بنابراین آمدید ترکیه. خب الان چه میکنید اونجا عزیز؟ من خودم آقای دکتر حدود پارسال بود که دیپلم هم گرفتم و ترک تحصیل کردم و در حال حاضر نجاری کار میکنم و خواهرم درس میکنم. خب حالا مشکلی که با خواهر دارید چی عزیز؟ آقای دکتر، خواهر من حدود 2 سالی است چه کنیم سالی است با یک فردی تو دنیای مجازی آشنا شده و پاشو کرده توی کفش که من میخوام عقد کنم و ازدواج. از اینجایی که خواهر من واقعا سنش پایینه و تا امروز فقط سرش یعنی واقعا تو درس و کتابش بوده و امروز یهو پاشو کرده توی کفش، نه به حرف من، نه به حرف مادرم، نه به حرف هیچ کسی. اون آقا کجایی هست؟ اون آقا کجاییه؟ اون آقا هم مثل ما متولد ایرانه ولی افغانی هست. و کجا زندگی میکنه؟ و همون ترکیه هست ولی توی شهر دیگه هست. ما توی شهر دیگه، ایشون تو استانبول هم. من خیلی آشنا نیستم با ایشون. و چند سالش عزیز؟ فکر کنم 5 سال بزرگتر از خواهرم. خب حالا حرف خواهر یعنی صحبت و استدلالش چی میگه درباره این آقا و میگه چرا میخواد با این آدم ازدواج کنه؟ با چه امکاناتی، با چه شرایطی؟ آقای دکتر، خواهرم اینجاست و داره به صحبتاتون گوش میده. این پسر نمیدونم، یه رابطه احساسی بین خواهرم بینشون اتفاق افتاده و حتی خواستگاری هم اومدن پدر مادرشون. ما جواب قطعی ندادیم بهشون. من خیلی وقتی در حدود 1 ماهی است که دارم این قضیه رو تجزیه و تحلیل میکنم و در نهایت تصمیم گرفتم با شما بخوام تماس بگیرم و شما کمک بگیرم. خب الان خواهرتون میخواد با من صحبت کنه ببینم که راجع به این آقا پسر چی میدونه و چی میگه؟ خواهش میکنم. خواهرم فقط تو دنیای مجازی باشه، نمیخواد با شما صحبت کنه. نمیدونم. نه، من سری ندارم. آقا شما در... نه صبر کنید، شما که میگید در دنیای مجازی، ولی اینا اومدن حتی خواستگاری و شما اونا رو دیدید؟ من ندیدید. خب ما دیدیم، ولی پسره رو مادرم پسره رو دیده، ولی خب خواهرم و با اون پسره از آشنا یعنی از نزدیک با هم دیگه هیچ دیداری نداشتن. اینا فقط یه بار. نه صبر کنید، خواستگاری کی اومد خواستگاری؟ پدر و مادرش. یعنی خود پسر نیومد؟ نه خود پسر نیومد. پدر و مادرش پاشتن آمدن در قرن 21. شما دوتایی که اومدید تو ترکیه، پدر و مادر اومدن گفتن ما برای پسرمون که شما که مادر شما هست، مادر شما ندیدید، آمدیم دخترتون رو خواستگاری کنیم. چرا پسر خودش توفه نیومده بود؟ چرا خود او نیومده بود؟ آره پسر خودش گفته بوده. پسر اونجوری که من اطلاع دارم پسر خودش خواسته بوده آقای دکتر.
نه من میگم خب چرا اون نیومده بود؟ خواسته بود یعنی خب بی خود خواسته خب بود. او چرا؟ آقای دکتر برادر بزرگتر اجازه نده، در اصل اونا از قبل تماس گرفته بودن، برادرم بهشون گفت بیاین، ولی پسر گفت نه، حالا نمیدونم به چه دلیل. برادر شما به چه مناسبت هم چه حرفی زده؟ برادر شما مگر اونجا سران؟ شما که گفتید با خواهرتون اونجایی تو مادرتون. خب با خواهرم، ولی خب برادر من بزرگتر متأهل آقای دکتر، اون کجاست؟ با خانواده جداست، خودش برای تو یه فرزند داره. نه اون مهم نیست، آیا تو ترکیه است یا تو ایران یا تو افغانستانه؟ نه تو ترکیه است آقای دکتر، تو ترکیه است. آیا تو همون شهری است که شما هستید؟ بله. آیا اون روزی که این آمدن خواستگاری برادر بزرگتون هم آمده بود؟ بله. خب اونجا گفتگوها به کجا رسید؟ یعنی اونا چی گفتن؟ شماها اونجا چه گفتید؟ به چه نتیجه ای رسیدید؟ آقای دکتر من و برادرم از اونجایی که خواهرمون رو واقعا دوست داریم نمیخوایم باش مخالفت کنیم و واقعا موافقش هم نیستیم. ما یعنی تصمیم نهایی با خواهرم، ما تمام چیزا رو سپردیم دست خواهرمون. و چیزی که بهشون گفتیم، گفتیم با هم دیگه بیشتر آشنا بشیم. نه نه من اصلا نه، من فکر کنم شما و برادرتون برید با این آقا آشنا بشید. چرا نشید؟ شما برید ببینید این آدم کیه، چی کاره است، چه جور آدمیه، آیا اشکالاتی داره، به نظرتون میاد که ممکنه مسائلی داشته باشه، شغلش چیه، محل کارش چیه. خب شما بزرگتر خواهرتون هستید، اینکه باباش دوستش داریم و هرچی او بگه ابدا کار درستی نیست. شما نقش پدرش رو دارید و در اینجا با توجه به این شرایط مبهم شما و برادرتون برای تحقیقات میرید سراغ این آدم، محل کارش، خونهشون، زندگیشون، ببینید چه خبره. آقای دکتر من برادر بزرگترم طبقه پایینی ما زندگی میکنه، اگه اجازه بدید من یه لحظه صداش کنم بیاد باهاتون صحبت کنم. من حرفی ندارم، اگر اون میخواد ما میتونیم بریم پیام ها رو بشنویم برگردیم، اگر تو این فاصله تونستید ایشون بیاد، اگر نه خودتون. بعدم اگر نه، اگر الان نه اینکه برادرم چی عزیز؟ 30 ثانیه دیگه الان میاد. سلام آقای دکتر، خسته نباشین. سلام، بفرمایید. شما مادرید یا بسیار خوب؟ مادرشون هستم. بله خسته بسیار نباشن. خوب دکتر بفرمایید. آره دکتر، من پسرم قشنگ نتونست براتون توضیح بده. پسر بزرگم هم پایین دفتم خواب بودم، چون خسته بود خواب بود، خانمش خوب خوابیده. ما هیچ چیزی برای ازدواج زهرا نداریم، برادرش فقط از سن زهرا میترسه. زهرا 10 سالشه و هیچ مشکلی با اون آقا ندارم. اون آقا واقعا خانواده خوب و متین و پسر خودش هم خیاطه. خودم رفتم از نزدیک دیدم خونشون، یعنی استانبول رفتم 2 روزی 3 روزی با خودم بوده. پسر خیلی خوبیه. الان داداشاش مخالفت میکنن چون میگن سن زهرا کمه و این تو این سنی که هست دوران طلاییش هست که پیشرفت کنه. حالا وقتی هم با خود زهرا جان صحبت میکنه، دخترم میگه من اگه بخوام پیشرفت کنم با اون آقا بیشتر میتونم پیشرفت کنم. نه خب اون که ممکنه، به من بگید که دختر شما دیپلمش رو گرفته یا نگرفته؟ نه. یعنی الان کلاس چندومه در ترکیه؟ امسال 11 همه، سال دیگه دیپلمش رو میگیره. یعنی سال دیگه مقصودتون است که 1 سال و 2-3 ماه دیگه، چند ماه دیگه؟ دقیقاً. بله. خب اون وقت حالا این آقا که گفتید خیاطه، شما خودش برای خودش کار میکنه یا برای کسی کار میکنه؟ چه جوریه؟ آقای دکتر اینجا چون مهاجرین برای خودشون نمیتونن کار کنن، این برای کسی دیگه کار میکنن. اون وقت میدونید به عنوان یعنی حقوق میگیره یا بر اساس کاری که میکنه پول میگیره؟ در این باره چی میدونید عزیز؟ بر اساس همون کاری که میکنه پول میگیره. مثلا چند خب میره اون وقت با کی زندگی میکنه؟ با پدر مادرش؟ با پدر مادرش، پدر مادرش، خواهر برادرش. حالا شما که این تحقیق رو کردید، فکر کنید مثلا درآمدش چه اندازه است، چقدر در ترکیه؟ نزدیک 4000 تایی هست آی دکتر. بعدم یعنی خودم وقتی با پسر صحبت کردم، آی دکتر میگه من الان فقط میام خواستگاری یه عقد میکنم، شاید بتونم کمک کنم به پیشرفت زهرا خانم. نمیخوام مثلا سریع ازدواج کنیم، اینکه 2 سال 3 سال وقت میدم که زهرا دستشو بخونه. فقط نمیخوام زهرا رو از دست بدم. زهرا میگه من نمیخوام این آقا رو از دست بدم. ای؟
از نظر من پسر خوبی بود، اما داداشش میگه نباید ما بریم از نزدیک ببینیم. خب حالا این که به نظر این من اونا خانواده هم هر روز تماس میگیرن، خانواده هر روز تماس میگیرن که کاش این بیاین، داداشش میگه امروز فردا، چون میگه زهرا کوچیکه، ما بریم نه بر ببینید، کدام میاد باید ما جواب نه آخه جواب داستان، نه ببینید عزیز، این که ایشون کوچیکه کوچک هست، ولی وقتی کوچکی قرار نبوده شروع بشه، حالا که شروع شده اونم حرفش این است که فعلا حالا عقده که من نمیدونم، یه سال صبر کنه دیپلمش رو بگیره بعد. ولی پرسش من از شما اینه که برادرها قرار نیست که ای برن در رو ای با ایرادی ببینن که نخوان، اون وقت یه موضوع منتفی است. بنابراین به نظر من دوتا پسرتون قرار پدری کنن، یا با شما یا حتی جدا برن با اونجا استانبول مثل که هستن، برید اونجا، اونجا هم خانوادهشون رو بیشتر ببینید، هم یک دو روز اونجا بمونید، همین پسر با شما باشه، هم محیط و مرد کارش رو ببینید، یه ذره آشنایی بیشتری پیدا کنید. اگر عیب و ایرادی دیدید خب اون بهترین دلیل است که بگیم نه، ولی اگر واقعا عیب و ایرادی درش ندیدید، اون وقت حالا درباره این که کی با هم نامزد بشن یا عقد کنن یا ازدواج کنن، با توجه به شرایط به هر حال سنتی که ماها از ایران یا افغانستان آوردیم تصمیم میتونید بگیرید. ولی بدونی که اون پسر رو برادر رو ببینن که اصلا کار درست نیست. اینکه بگن ما چون دو خواهرمون 17 سالشه، نه خب اون کار درست نیست. معذرت میخوام، برادرش میگه ما با اون آقا هیچ مشکلی نداریم، فقط خواهر ما کوچیکه. خواهرم میگه نه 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 صبر کنید، نه نه صبر کنید، یا دیگه هیچ وقت ازدواج نمیکنه. نه حالا اونا که حرف بیخود، نه صبر کنید، چرا دو تا پسر شما برادرها میگن او هیچ اشکال نداره؟ من اونو میشناسن، دیدنش، باش حرف زدن، زندگیشو چک کردن. نه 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 میگه خب ما الان که مخالفت میکنیم فقط به خاطر سن. عزیز من میفهمم، نه شما فقط گفتیم راهنمایی میکنید. آره برای نه ببینید عزیز من صبر کنید، نه من حرفای شما رو شنیدم، شما لطفاً هم شما هم پسراتون حرفای منو بشنوید. حرف من این است که اصلا شما به من میگید دختر ما کوچکه، الان وقت ازدواجش نیست به هیچ کس. من اینو میفهمم، ولی وقتی دختر شروع کرده، رابطه برقرار شده، اون آدم هست، اون آدم دختر شما رو میخواد، دختر شما اونو میخواد، شما ای بایدار میدید که دیگه این بحث تمومه. حالا مثلا یه سال بعد چه فرقی میکنه؟ این شماره یه. دوم این که من حرفم اینه که برادرها بیان برن این پسر رو خوب ببینن، ارزیابی کنن، یه ماهی وقت بدن، چهار دفعه برن بیان، خاطرشون آسوده بشه که از همه نظر خوبه. بعد اون وقت به نظر من اینکه یه 6 ماه یه سال صبر کنن مسئله نیست. تازه اونام که میگن عقد میکنیم ازدواج نمیکنیم، حالا اونو من خیلی باش راحت نیستم، ولی یه سال رو میتونم بفهمم. ولی ای بسا بیان برن چک کنن، متوجه بشن این پسر سابقه داره، زمینه داره، عادتی داره، اعتیادی داره، روابطی داشته، پرونده ای داره، ما چه میدونیم عزیز؟ اینا وظیفه پدریشون انجام بدن. این که برگردن بگن چون خواهر ما کوچکه ما با هر ازدواجی مخالفیم، این وقتی است که همچین کنترلی داشته باشن و خواهرشون هم همچین ارتباطی رو برقرار نمی‌کرد. حالا که به اینجا رسیده دیگه اون موضوع منتفی است. حالا اگر این پسر خوبه، با توجه به خوب بودنش، با حرف زدنش، حتی بهش کن صبر کن 6 ماه صبر کن، بعدا 3 ماه صبر کن بعدا. ولی اینکه همینجوری بگن ما فقط به این دلیل مخالفیم، که حرف درستی نیست. اگر هر کدوم از پسراتون دلشون میخواد حرفی بزنن، خوشحال میشم بشنوم. همین، ما فقط میخواستیم از شما راهنمایی بگیریم آقای دکتر، که آیا ما به حرف دخترمون بریم یا به حرف پسرها. نه هیچ کدوم، به حرف من، به حرف من توجه کنید، که من عرضم اینه که متوجه سن هستم، ولی این اونقدر ما مردم ایران و یا افغانستان نیست که حالا 17 سال خیلی عیب و ایراد داشته باشه، 18 سال خوب باشه. درسش هم برای من مهمه. علاوه این گفتگو ها میتونه یه چند ماه طول بکشه که ما وارد اصلا یه سال تازه بشیم، ببینیم که چه خبره. من حرفم اینه که برادرها برن خاطرشون آسوده بشه که این آدم رو اگر خواستن موافقت کنن خوبه یا نه. ای بده که خب این دلیل میشه برای که بگیم نه، تمومش کنیم بره، به سنم مرتبط. ولی اگر خوبه، این دوتا هم همدیگر رو میخوان، به هر حال میشه یه فکر رابطه به صورتی که مورد تایید دو خانواده باشم انجام بشه. بنابراین امیدوارم هر چی خیر و صلاحتون اتفاق بیفته. زنده باشه دکتر، ممنون از این که حرف زدید دکتر، انشالله. حالا به هر حال اگرم باز دو مرتبه حرف و صحبتی بود، یا اگر یه روزی اون آقا پسر اونجا بود و خواستن تلفن کنن، خوشحال میشم صحبت کنم. ولی به پسراتون بگید
به صرف اینکه خواهرتون 17 سالشه نگید نه برای هیچ کس. صبر کنید حالا که این اومده این رابطه شروع شده یه ذره بیشتر اوضاع رو ببینیم که نه دخترتون اذیت بشه نه اون پسر شاید هم واقعا رابطه خوبی باشه، ولی اگر 18 سالش بود وقت مسئله ای نداشتن. خیلی فکر نمی کنم این حرف حالا که رابطه شروع شده دقیق باشه. آقای دکتر اون آقا 5 سال از دختر من بزرگتره، این مشکل. نه متوجه. نه نه اون که خیلی خوبه، اون که سن خوبیه. اگر ایشون هم سن بود که من سخت مخالف بودم. نه از اینکه اون 22 سالش من خوشحالم. این که مسئله نیست. نه اون میتونه موضوع مشکلی نباشه. مهم اینه که پسر خوبی باشه و آلودگی و گرفتاری نداشته باشه. اگر اونو نداره دیگه جایی هم برای نگرانی نیست. ولی به هر حال امیدوارم هر چه خوبه براتون اتفاق بیفته. ممنون ای دکتر، ممنون از بودنتون. ان شاء الله که همیشه تو کارتون موفق و سربلند باشید. من سپاسگزارم. خدا نگهدارتون. موفق باشین. خدا حافظ.